با مواد خیلی ساده یه غذای دلچسب با ظاهر و طعم متفاوت خلق کن. در ضمن وقتت هم زیاد نمیگیره. با اکوکوک همراه باشید. 2 عدد سیب زمینی آبپز رو رنده کنید. دو عدد سوسیس هم همینطور. سه قاشق غذاخوری جعفری خرد شده، 3 قاشق غذاخوری پنیر پیتزا، نمک، فلفل سیاه، زردچوبه، از هر کدوم نصف قاشق چایخوری اضافه و مخلوط کنید. مواد رو روی نون لواش بریزید. با قاشق پخش و صاف کنید. نون رو از پایین رول کنید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. با چاقو به قسمت‌های مساوی تقسیم کنید. دو عدد تخم مرغ، 3 قاشق غذاخوری ماست، 4 قاشق غذاخوری آرد سفید، نمک، فلفل سیاه و زردچوبه رو با هم مخلوط کنید تا یه دست بشه. از هر کدوم نصف قاشق چایخوری. بعد رول ها رو داخلش بغلتونید. داخل روغن بچینید. همه طرفش رو خوب سرخ کنید. در آخر روش سس کچاپ بریزید. کمی هم جعفری تازه. نتیجهشو هر کی ببینه باورش نمیشه که با این مواد حاضر شده. مهمونیاتو با هزینه کم جذاب‌تر کن. برای حمایت از ما کافیه فقط ویدئومون رو لایک کنید و با زدن دکمه سابسکرایب و عضو شدن در کانالمون فوراً از ویدئوهای جدیدمون با خبر بشید.